دوستان عزیز السلام علیکم. امروز 5 می سال 2026 می باشد. قرار دارم در باغ ما دهه چهارباغ ناحیه ورزوب حاضر من انگور رو طرز پیوند انگور رو به شما نشون میدم. شما جوان مردا همتون دستاتون گل است، خودتون پیوند میکنید در خونه هاتون و محتاج هیچ کس نمیشوید. سر میکنیم آوردیم انگوری در کوری رو که ما باید این رو پیوند کنیم. دوریم تک پیوند رو محکم میبریم و برای پیوند آماده میکنیم. ما تک پیوند رو میگیریم. تک پیوند این است، اینش پیوندی هست. اگر این خیلی بچه داشتگی باشد هیچ وقت نگیرید که این دوام همین سبزیش است. خیلی تیز میکنیم. دیدم با مانند اسکنه. این همون اسکنه پیوند است، اسکنه پیوند توجیکی است. بعد من خیلی تنه تک پیوند رو توضیح میکنیم که از پایانش دیگر نبروید و تک پیوند رو کمی میچوخونیم و بالا پیوندمون رو پیوند در کوری رو در مبین این در جو میکنیم. همین جو میکنیم که پوست به پوست برابر بیاد. اگر قطری هر دوی تک پیوند و بالا پیوندی ما یک خل باشد و دو طرف پوست برابر بیاد این بهترین است. لیکن اگر که پایان کلان بالا میده یا بالا کلان پایان میده باشد حرکت کنید یک طرف پوستش برابر بیاد، چون که پیوستگی پوست این اساسی پیوند است. پوست در پوست پیوند می شود. اساس پوستش در پوستش شیره داده میچسباند و میگیرد. بعد ما با پیوند پیچ میپیچونیم. سوال میبیاد پیوند پیچ رو از اونجا خریداری کنیم. پیوند پیچ رو از مغازه فروشی تجهیزات کشاورزی گردشی گلبوته کاروان مغازه خورشید اگراد خانیک تلفنش 07811 8383 خریداری میکنید و بعد خیلی میبندیم. من خیلی آخرش رو میبندیم. بهترین پیوندی ما با آخر رسید. همه قسمی بالایش رو هنگام گرمی یک کمی اگر ما پیچونیم با بهتر میشود که بخور نشود. همین بخور نشود. این بخور نشود. یک دو سه روز استاد کفایه. خدا خواهد همین می سبزد با ما سبزیش رو با شما نشون میدیم. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. اگر به شما معقول باشد یک تا لایک مونید. من این پیوندی انگور بود. در پناه خدا باشید.